درود، خوش اومدین به کانال خودتون. محدثه معصومی ام. این اولین ویدیو از کانال اسبوکه و دوست داشتم برداشتم از کتاب کیمیاگر براتون بگم. کیمیاگر نوشته پائولو کوئلو که تو 24 اوت 1947 تو برزیل به دنیا میاد. پائولو از بچگی علاقه زیادی به نویسندگی داشته و تو سن 7 سالگی برنده مسابقه شعر مدرسه‌شون میشه. برای خواهرش سونیا یه مقاله مینویسه که اونم برنده جایزه میشه. ولی خانواده‌اش مخالف نویسندگی بودن و اونو به مدرسه حقوق میفرستن. به نظر من به همین خاطره که پائولو معتقد نویسنده‌ها هیچ وقت توسط نسل خودشون درک نمیشن. پائولو تا قبل 20 سالگی 3 بار در بیمارستان روانی بستری میشه، مدرسه حقوق رو ترک میکنه، از کشور خارج میشه و به گروه هیپیان پیوند. درگیر مواد مخدر میشه، ولی بعد از یه مدتی احساس میکنه دیگه جوونی کرده و نیاز به آرامش داره. مواد مخدر رو ترک میکنه و به برزیل برمیگرده. تو سن 26 سالگی توی شرکت تولید موسیقی مشغول به کار میشه و ازدواج میکنه. ولی تو سال 1977 تو سن 30 سالگی به لندن سفر میکنه و شغل پردرآمد ترانه‌سرایی رو رها میکنه. اولین کتاب خودش به نام آرشیو جهنم رو تو سال 1982 تو سن 35 سالگی منتشر میکنه که شکست میخوره. به برزیل برمیگرده، از همسرش جدا میشه، با یه دوست قدیمی به نام کریستینا ملاقات میکنه و با همدیگه ازدواج میکنه. پائولو تو سال 1987 تو سن 40 سالگی کتاب خاطرات یک موخ رو بعد از یه سفر زیارتی منتشر میکنه و در سال 1988 کتاب کیمیاگر رو که بیش از 300 روز برامون زمان گذاشته بوده رو منتشر میکنه. کتاب کیمیاگر به 80 زبان دنیا ترجمه میشه و رکورد بیشترین ترجمه رو تو گینس ثبت میکنه. کیمیاگر در مورد آرزوی قدیمی هر انسانی صحبت میکنه که دوست داره خود واقعیشو پیدا کنه و تو این کتاب به آدمای اشاره میکنه که یادشون رفته به دلیلی به این دنیا اومدن و باید کاری رو انجام بدن که هیچ کس به غیر از اونا قادر به انجامش نیست. و همینطور نشون میده که وقتی که به دنبال رویای خودت، به دنبال خود واقعیت بری، چطوری روح جهان، کائنات یا هر چیزی که اسمشو بذاریم به آدم کمک میکنه تا به اون رویا، به اون هدف، به اون خواسته برسه. کیمیاگر در مورد یه جوان باسواد به نام سانتیاگوی که تو دشت آندلس مشغول چوپانیه. سانتیاگو تا 16 سالگی تو مدرسه الهیات بوده و خانواده‌اش دوست داشتن که اون یک کشیش بشه و مایه افتخار اونا. ولی از اونجایی که سانتیاگو نمیدونسته چجوری خدا رو میشه تو مدرسه الهیات پیدا کرد و علاقه زیادی به سفر داشته، شغل چوپانی انتخاب میکنه و مدرسه الهیات رو ترک میکنه. رویای شخصی سانتیاگو از اونجایی شروع میشه که سانتیاگو توی یکی از شبایی که میخواسته استراحت کنه گوسفنداش رو به یک کلیسای قدیمی میبره و اونجا یه خوابی رو برای دومین بار میبینه. سانتیاگو خواب میبینه که یه پسر بچه میاد و با گوسفنداش بازی میکنه و بعد از یه مدتی میاد دست سانتیاگو رو میگیره و تا اهرام مصر میبره و بهش میگه که اگه تا اینجا بیای گنجی پیدا میکنی یا ثروتمند میشی. وقتی سانتیاگو بیدار میشه تصمیم میگیره که وقتی به شهر رسید این خوابش رو برای یه پیرزن کلی تعریف کنه و تعبیرش رو ازش بپرسه. سانتیاگو برای رفتن به شهر روز شماری میکرده، چون به دختر بازرگانی که سال قبل پشمای گوسفنداشو به اون فروخته بود علاقه‌مند شده بود، ولی خبر نداره که این خوابی که دیده زندگی اونو عوض میکنه. سانتیاگو وقتی به شهر میره و خواب برای پیرزن کلی تعریف میکنه،
پیرزن در قبال تعبیر خوابش چیز ازش نمیخواد، فقط میگه اگه گنجی پیدا کردی بعد 1/10 گنج تو به من بدی. سانتیاگو قبول میکنه و پیرزن خواب اونو اینطوری تعبیر میکنه: اگه تا اهرام مصر بری گنجی پیدا میکنی و ثروتمند میشی. سانتیاگو سعی میکنه به حرفای پیرزنی که فقط تعبیر خواب بلده و راه رسیدن به اونو بلد نیست توجهی نکنه و همینطور که به میدون شهر میرفته تا کتابی که تازه گرفته بوده رو شروع به خوندن کنه، یه پیرمرد عجیبی میاد کنارش میشینه و سعی داره که سر صحبت رو باهاش باز کنه. پیرمرد وقتی بی‌توجهی سانتیاگو رو میبینه شروع میکنه در مورد گنجش حرف زدن. سانتیاگو با خودش فکر میکنه که این همسر پیرزنه و اونو فرستاده تا در قبال حق مشاوره‌ای که نگرفته 1/10 گوسفندش از اون بگیره و توجهی به حرفای پیرمرد نمی‌کنه تا اینکه پیرمرد شروع میکنه در مورد دختر بازرگان که در موردش با پیرزن صحبت نکرده بوده یا خاطرات بچگی صحبت میکنه. به پیرمرد اعتماد میکنه و قرار میشه که فردای اون روز 1/10 گوسفندش رو برای پیرمرد بیاره تا راه رسیدن به گنج رو از پیرمرد بپرسه. وقتی که 1/10 گوسفندش رو به پیرمرد میده، پیرمرد بهش میگه که باید تهران بری تا گنجش رو پیدا کنی. سانتیاگو متعجب میشه چرا بابت چیزی که خودش میدونه باید 1/10 گوسفندش رو میداد. پیرمرد بهش میگه که تو همینطور که باید 1/10 گنج تو به پیرزن میدادی تا تو مسیر پیدا کردن گنج قرار بگیری، باید 1/10 گوسفندت هم به من میدادی تا از مسیر تو مطمئن بشی و از مسیر خارج نشی. و وقتی که بهای چیزی رو پرداخت نکنی اون چیز رو راحت از دستش میدیم و بهش فکر نمی کنیم و حتی ممکنه فراموشش کنیم. سانتیاگو برای سفر آماده میشه و هزینه سفرش از فروش بقیه گوسفنداش تامین شده که موقع خداحافظی پیرمرد براش یه داستانی رو تعریف میکنه. یه روز یه جوونی برای پیدا کردن راز خوشبختی و موفقیت پیش یه مرد فرزانه میره. مرد فرزانه بهش میگه که الان وقت ندارم و این قاشق رو بگیر و 2 قطره روغن توی اون قاشق میریزه و بهش میگه که برو 2 ساعت دیگه بیا. وقتی که جوون بر میگرده پیش مرد فرزانه ازش میپرسه که زیبایی قصر منو دیدی؟ گل و گیاه قصر منو دیدی؟ جوون با ناراحتی سر تکون میده و میگه نه. مرد فرزانه بهش میگه که خب پس برو کل قصر منو ببین با دقت و جزئیات و بیا برام تعریف کن. بعد مدتی جوان برمیگرده پیش مرد فرزانه و از زیبایی قصرش با تمام جزئیات براش تعریف میکنه. مرد فرزانه میگه آفرین، ولی 2 قطره روغن توی قاشق کو؟ و در آخر مرد فرزانه میگه که راز خوشبختی در اینه که کل جهان رو بگردی ولی هرگز 2 قطره روغن توی قاشق رو فراموش نکنی. به نظر من مفهوم این جمله اینطوریه که آدم نباید اونقدر غرق کار و مشغله بشه که یادش بره زندگی زیبایی خودشو داره و اونقدر غرق خوشی و زیبایی دنیا و اطرافش نشه که فراموش کنه به دلیلی به این دنیا اومده و باید کاری انجام بده تو این دنیا. سانتیاگو منظور پیرمرد رو فهمید، ازش جدا شد، سوار کشتی شد و سفر سانتیاگو شروع شد. چون تو آفریقا همه عرب زبون بودن، سانتیاگو خیلی ناراحت بوده تا اینکه یه جوونی میاد کنارش میشینه که زبون اونو متوجه میشه و با هم دیگه دوست میشن. صاحب قهوه خونه میاد و حرفایی رو به عربی به سانتیاگو میزنه ولی سانتیاگو متوجه نمیشه.
دوستش بهش میگه که اون پولای تو رو دیده و اینجا بندره و دزد زیاده. اونا با هم از قهوه خونه بیرون میرن و سانتیاگو که به اون دوستش اعتماد کرده بوده تمام پولش رو به دوستش میسپاره. حالا متوجه میشه که صاحب قهوه خونه سعی داشته به اون بفهمونه که اون جوان دزده و اینجاست که سانتیاگو به این نتیجه میرسه ما آدما چیزا رو اونجوری که دوست داریم میبینیم، نه اونجوری که هست. سانتیاگو کل داراییشو از دست میده و ناامید میشه. ولی فرداش سانتیاگو تصمیم میگیره که به سمت مصر بره و تو مسیرش به یه مغازه بلورفروشی برخورد میکنه و تو اونجا مشغول به کار میشه، باعث پیشرفت مغازه بلورفروشی میشه و بعد از مدتی از مغازه بلورفروشی بیرون میاد و تصمیم میگیره که یه گله بخره بزرگتر از گله قبلیش. وقتی که میاد از اون مغازه بره بیرون چشمش به خرقه قدیمیش میفته و یاد رویای شخصش میفته، یاد گنجش میفته و تصمیم میگیره که بره و گنجشو پیدا کنه و اینجاست که یک بار دیگه روح جهان اونو تو مسیر پیدا کردن گنج قرار میده. سانتیاگو تصمیم میگیره که با یک کاروان به سمت مصر بره و تو راه متوجه میشن که جنگ شده و مجبور میشن توی واحه توقف کنن. تو اون واحه سانتیاگو عاشق دختری به نام فاطمه میشه. توی یکی از روزایی که سانتیاگو نشسته بوده و به آسمون نگاه میکرده میبینه که دوتا قرقی همینطور که تو صلح داشتن کنار هم پرواز میکردن یهو یکی به اون یکی حمله ور میشه و بهش الهام میشه که قراره به این واحه حمله بشه. اونو با سران واحه در میون میذاره. سران واحه حرف سانتیاگو رو در قبال جونش قبول میکنن و تصمیم میگیرن که یک شب قانون واحه رو بشکنن و مردان اون با اسلحه تو کمین باشن و همونطور که به سانتیاگو الهام شده بود به واحه حمله میشه و چون اونا آمادگی داشتن همگی نجات پیدا میکنن. اینجا به سانتیاگو پیشنهاد میشه که توی واحه بمونه و مشاور واحه بشه. سانتیاگو با خودش فکر میکنه که گنجش فاطمه است و این فاطمه براش با ارزش‌تر از گنجه و میتونه تو همین واحه بمونه و زندگیشو با فاطمه شروع کنه. ولی باز هم روح جهان به کمک سانتیاگو میاد و این بار از طریق کیمیاگر اونو تو مسیر پیدا کردن گنج قرار میده. وقتی که سانتیاگو و کیمیاگر به سمت مصر میرن تو این مسیر دوباره سانتیاگو تمام داراییشو از دست میده ولی در عوض یاد میگیره چطور به باد تبدیل بشه، چطور با قلبش دوست بشه. کیمیاگر مسیری رو با سانتیاگو طی میکنه و وقتی به یه صومعه میرسن میرن تا استراحت کنن و در اونجا کیمیاگر با فرمول خاص خودش سربو به طلا تبدیل میکنه و اونو به 4 قسمت تقسیم میکنه. یه قسمت پیش خودش برای برگشتش، یه قسمت برای سانتیاگو و یه قسمت به راهب میده و یه قسمت دیگر هم پیش راهب میذاره که اگر نیاز شد اونو به سانتیاگو بده. سانتیاگو تعجب میکنه، میگه من که گنجم رو پیدا کردم و ثروتمند میشم. کیمیاگر بهش میگه که معلوم نیست چه اتفاقی میفته. سانتیاگو و کیمیاگر از هم جدا میشن و از اونجایی که سانتیاگو یاد گرفته بود چطور با قلبش دوست بشه، قلبش بهش میگه که هر جا که گریه کردی گنجت اونجاست. بعد از مدتی سانتیاگو وقتی که اهرام مصر رو میبینه به خاطر عظمت و شکوه اهرام مصر به گریه میفته و از اونجایی که قلبش بهش گفته بوده که هر جا که گریه کردی گنج تو هم همونجاست، سانتیاگو شروع به کندن میکنه
که سایه 2 نفر رو بالای سرش احساس میکنه. اون 2 نفر سانتیاگو رو بیرون میکشن و وقتی که طلا رو پیدا میکنن فکر میکنن که بازم طلا اونجا قایم کرده و اونو مجبور میکنن تا زمین رو بکنه. وقتی چیزی پیدا نمیشه اونو کتکش میزنن و فکر میکنن که این طلا رو دزدیده. سانتیاگو که خودشو در حال مرگ میبینه خوابشو برای دزدا تعریف میکنه و بهشون میگه که من چند وقت پیش خوابی رو دیدم که اگه تا اینجا بیام گنج پیدا میکنم و ثروتمند میشم. یکی از دزدا با تمسخر بهش میگه که منم چند سال پیش یه خوابی رو برای 2 بار دیدم. خواب دیدم که اگر از صحرا عبور کنم و به اسپانیا برم و توی کلیسایی که چوپانا و گوسفنداشون تو اون استراحت میکنن زیر درخت انجیر مصری رو بکنم گنجی پیدا میکنم و ثروتمند میشم. ولی اونقدر احمق نیستم که به خاطر یه خواب از صحرا عبور کنم و به اسپانیا برم. سانتیاگو خوشحال میشه که گنجش رو پیدا کرده، به صومعه میره، تیکه طلا رو میگیره و به سمت اسپانیا میره، به کلیسای قدیمی میره. ولی این بار به جای گوسفنداش یه بیل تو دستشه. شروع به کندن میکنه و به گنج میرسه و میره تا 1/10 اونو به پیرزن کولی بده و بعد از اون به سمت فاطمه بره و با اون زندگیشو شروع کنه. این برداشت من از این کتاب بود و قسمتایش که برام جذاب بود و براتون گفتم. بهتون پیشنهاد میکنم که این کتاب رو حتما خودتون بخونید و قسمتایش که برای شما جذاب بود و با من به اشتراک بذارید. همونطور که سانتیاگو بارها ناامید شد، بارها داراییش رو از دست داد، ولی روح جهان بهش کمک کرد تا به خواستش به رویای شخصیش برسه. پائولو هم شغل پردرآمد ترانه‌سرایی رو رها کرد تا به رویای شخصیش که نویسندگی برسه. دلیلی که من این کتاب رو انتخاب کردم این بود که وقتی میخوندمش احساس میکردم زندگی خودمه، فقط با یه چالش‌های متفاوت، با یه داستان تخیلی، ولی با خوندنش مسیر زندگیم عوض شد و از یه زندگی یه نواخت و بی هدف تبدیل شد به یه زندگی چالشی و هدفمند. خوشحال میشم که با لایک و سابسکرایبتون از من حمایت کنین و نظرتون راجع به این ویدیو رو با من به اشتراک بذارین. روزگار به کام، بدرود.